خب بعد از چند خبر کوتاه نوبت میرسه به حاشیه خبرها در سایه روشن‌ها. بازبینی فیلم‌های داخل قفسه‌های هالیوود نشون میده که صهیونیست‌ها از مدت‌ها پیش با ایجاد بانکی در هالیوود فیلمسازان و کارگردانان آمریکایی رو برای پیشبرد اهدافشون میخرن و به این ترتیب صاحبان هالیوود در تلاشن تا با به تصویر کشیدن سوژه‌هایی که از طرف صهیونیست‌ها توصیه میشه ذهن مخاطبانشون رو از تولیدات دروغین پر کنن. ببین من الان زیاد وقت ندارم، فقط چند دقیقه باش صحبت میکنم، اونم فقط به خاطر تو. پسر آلپاچینو، دفتر کار من جای این ارزلوباش نیست. آلپاچینو چه پشت موهایی گوشته واسه خودش، چه کیفیتی، اینو دیویدی میمونه. به خود مسلط باش، به خود مسلط باش، تو باید پیام مقام عظما رو برسونی. آره ولی آخه حاله. آره اینجاست، تو اتاقمه، مچلش میکنم. بای. پسر هوای سان فرانسیسکو این هوای هویزه میمونه. شرجیه. چینو آلپاچینو، قطع کن اون تلفن لعنتی رو. این چمران کجاست ببینه که من دارم با تو صحبت میکنم؟ بیا اینجا بگی به تمرگ. ببین طالبی، خوب گوشاتو واکن، زود حرفاتو بزن، میخوام برم یه چیزی تایپ کنم. آلپاچینو برای من پدرخوانده بازی در نیار. من از پیش بابای همه پدرخوانده ها اومدم، مقام معظم ولایت. آخه کی رو میخوای بترسونی؟ تو رو. فقط منو؟ نه با بابات. چی؟ به من فوش میدی؟ سان فرانسیسکو رو اینجا میارم پایین. آلپاچینو آخه آل پا تو از فیلم‌های مقام معظم بکش بیرون. بشین بینیم قربتی. قربت ندیدی پاپتی. آلپاچینو هم که باشه همینجا کله پاچتو درست میکنم. نه از رابرت دنیرو میترسم نه از مارلون براندو. به ناصر مکارم شیرازی میگم که با یه فتوا شیرازتون همینجا به هم بریزه. آلپاچینو لیز بیا اینجا این پیازچه رو از دفتر کار من بنداز بیرون. بده حالشو بگیرن. آخه به لیز بگو سر جاش بشینه وگرنه مشتم لیز میخوره تو صورتش. تو این هیری ویری که مقام عظما خودش کتکخور فیلمای قطعنامه و تحریم و این شلوغ پلوغیاست، تو هم چه گیر سپیچی دادی ها. آخه رسم آکتوری اینه؟ چرا میخوای تو فیلم خودت منترش کنی؟ ولی فقینو بیخیالینو. اعصابمو خورد کردی. بده یه سیگار روشن کنم. تو هم که بوی احمدی نژادو میدی. لیز این ادکلون داره تمام میشه. پاچینو اگه به حرفام گوش بدی قول بهت میدم که اگه رفتم یه دونه از این عطرای شابدالعظیمی برات بفرستم. شابدالعظیم؟ خب بنال ببینیم چی میگی ترشک. شنیدم توی یکی از فیلمای استکبار میخوای نقش مقام معظم رو بازی کنی. اگه این کارو کردی تو میدونی و من هیچ وقت فیلم ترسناک بازی نمیکنم، فهمیدی؟ دست از این صحبت ها بردار، به جاش برو فیلم پدرخوانده 4 رو درست کن که مقام معظم هم نقش اول بازی کنه. دامتشه این ور اون ور، کولاک پدرخوانده هاست. چی؟ علی گدای روزخون؟ تو خودت میدونی که من کم و بیش در جریان فیلمایی که برای اون عظمای نفلتون ساختن هستم. اونا واقعا شاهکارن، مستحق اسکارن. من خودم با اونجاش حال میکنم که به سید علی میگه لوتی کشک. بیا نگاه کن. سید علی، ما اهل هالیوودیم. سید علی تنها سید علی تنها بماند. اگه سید علی لوتی من انترم، توی پشتک زدن از همه سرم، توی استبل ولایت فقیه میزنم عربد گرم ارعرم. ای سید علی لوتی من انترم، توی پشتک زدن از همه سرم، توی استبل ولایت فقیه میزنم عربد گرم ارعرم. آلپاچینو ما دیگه قید مقام معظم رو زدیم. اگه فیلمی چیزی داری بده ما اینجا بازی کنیم، سیاهی لشکری چیزی. بسته دیگه، برو رد کارت.